امشب مراسم تقدیم جایزه‌های بیگ اپل موزیک اواردز 2015 بار اول در این تالار پرحشمت برکلای کرد در شهر هامبورگ آلمان دایر می شود. این مراسم 10 سال گذشته همه وقت در نیویورک آمریکا برگزار می شد. در مراسم تقدیم جایزه‌های بیگ اپل موزیک اواردز 2015 در برابر ستاره‌های استراد افغانستان و ایران و کشورهای عرب و قفقاز، سه آوازخوان تاجیک شبنم سوریا، فرزانه خورشید و فریدون خورشید نیز سزاوار جایزه‌های بیگ اپل شدند. در این مراسم استقبال از همه گرم را شبنم سوریا سزاوار شد. این استقبال برابر پا گذاشتن شبنم به پاله سرخ برکلای کرد آغاز یافت و در کنسرت ادامه کرد. شبنم در این کنسرت دو ترانه عاشق موسیقی و سایه ها را خواند و سزاوار جایزه بیگ اپل میلینیوم اواردز شد. همینطور آریانا سعید بهترین آوازخوان زن، شفیق مرید بهترین آوازخوان مرد، همایون سخی بهترین نوازنده و فرهاد دریا بهترین هنرمند از افغانستان شناخته شدند. جایزه بهترین خواننده زن از ایران را باران گرفت. کامران همایون بهترین آوازخوان‌های پاپ ایران و فرهاد بزلی بهترین خواننده کردزبان اعلام شدند. مراسم تقدیم جایزه‌های بیگ اپل را امسال فرزانه خورشید با ترانه بغیر از تو آغاز کرد و اولین جایزه این مراسم را برای بهترین آوازخوان پاپ تاجیکستان داد. Farzana Khurshid from Tajikistan. فریدون خورشید در بیگ اپل موزیک اواردز 2015 ترانه را درباره زکیه نخست فرزند او و فرزانه اجرا کرد و جایزه برای بهترین هنرمند مرد از تاجیکستان را صاحب شد. امین آوازخوان و سرمایه‌دار آذری تبار مقیم مسکو جایزه برای بهترین آوازخوان پاپ روسیه را به دست آورد. امین در صحبت با آزادی گفت کارگران تاجیک در شرکت‌های او و پدرش در روسیه زیاد کار می‌کنند و وی مردم تاجیک را برای دست پاک و کار حلالشان احترام می‌گذارد. در مراسم هامبورگ همچنین آوازخوانان و نوازندگان از کشورهای عربی با شمول احلام و حیفا از ارمنستان، رومانیا، بلغارستان و هم فیدی از استرالیا سزاوار جایزه‌های بیگ اپل شدند. مراسم تقدیم جایزه‌های بیگ اپل موزیک اواردز بعد 10 سال که کنسرت‌های نهاییش در نیویورک آمریکا می‌گذشت، امسال برای بار اول در اروپا برگزار شد. سازمان دهندگانش می‌گویند هدف از کوچاندن مراسم به مخلصان موسیقی شرق نزدیکتر آوردن آن بود و سالهای آینده نیز این معرکه در اروپا دائم